بسم الله الرحمن الرحیم. دمزی پسین در سلسله الله یاری که ما ایره یک انسان شیطان خیال مونیم و عقیده داریم، بلکه اعتقاد مومیه که ای ایجنت است و ما بین مسلمان ها، ما بین شیعه و سنی تفرقه ایجاد مونه و ای بنده خدا که در قومم تقریبا 7 سال یا 6 سال بیتره، شاید کم و زیاد اگر باشه، زیادم تعلیم نداره. دبری البته مسائل اختلافی رچه زیاد زده و مسائل شیعه و سنی رقم بریشی برحال کار کده، لیکن مناظره های زیر که انسان توخمونه و کارهای کدی بعضی سنیا بعضی توهین آمیز الفاظها که استعمال نه، جملات که استعمال نه، اصاب ظاهر میشه که این یک فساد و یک خاص ایجنت بریش که است کار مونه. وقتی که ما در خلاف ویدیو جور کردی باز ازوبات مودیدی که جوانهای از ما چون که گرویدیزی است و جوانهای پاک از ما چون که اینا علی علیه السلام را زیاد خوش داره و اهل بیت را زیاد خوش داره و ای بنده خدا از لحاظ نفسیات و جذبات از جوانها اونها را مد نظر گرفته وارد میدان شده. اول ای فارسی که است زیاد مناظره کرده که زوبات بس زیاد که اونجی پذیرایی ملاو نشده که شیره آهسته آهسته ای آمد به طرف پاکستان و اندیا و به زبان اردو ای مناظره خود شروع کرده و توهین های خوره نسبت به مقدسات اهل سنت شروع کرده و جوانها هم گفتم که گرویدیزی شد زیاده البته نیست، بسیار کم تعداد است. وقتی که ما ویدیو دادی باز اینها بریز ما گفت که کدازی مناظره که است چر نمونی یا مثلا کزی چر گپ نمیسنی توقین برادران مناظره یا گفتو شنید یا مثلا یک جایی که انسان بیخواه یا حق را بگه اونجی از خود یک شرایط داره. فردی که روی تو جاسوس است، فردی که روی تو اعتقاد داری، یقین داری که برای یک خاص ایجنت داره و کار نمایندم ایجنتای زیر که است که چی برای ایجنت کار کنه اونها را ما انشالله است میگم. لیکن فقط امروز همی قسم میگم که چرا مناظره نمونی. مناظره که است که یک لچر انسان که غیر منطقی مناظره و مباحثه و مغالطه های بسیار زیاد که اونجی صورت بگیره اونجی مناظره فایده نداره. لذا کده یک انسانی که از اول ایبری خاص ایجنت کارمونه اونجی مناظره که است فایده نداره. ما ایر ایجنت خیال مونی کده انسانی مثلا ایر بگی که انسان که شیطان بیشنه مناظره کنه، شیطان یا ابلیس که چی مناظره نموشه. ما فقط یک مثال که است ما میخوایم بزنیم که بعض جوانهای از مونگه که اید رو دفاع مونه، دفاع از شیعه درو آیت الله زکزکی مونه که دمنی چندین سال 2 کروڑ 3 کروڑ سنی را شیعه مونه. ما شما سوال مونم که ای بنده خدا چند نفر تا انو شیعه کده زی توهین های خو یا کده زی مناظره های خو چند نفر ما تو شما فایش مونه. سوال ای است که چند نفر که است الله یاری شیعه کده. شما تو که دمزی غیتا یک ویدیو وایرال شده، ویدیوی آقای تیجانی که می پیر هدایت پاگیا کتاب لکای کده و وهابی کچر وهابی بود زمان خو و آیت الله باقر صدر رحمت الله علیه از گبایز نه شیعه شدن، تحقیق کردن، رفتن شیعه شدن. یک ویدیویش وایرال شده مسئله غزه و مسئله فلسطین که ما یک رفیق ما یک دوست ما بود وهابی و کچر وهابی بود. ما کتاب خود می پیر هدایت پاگیا که پوریر بیخان اگر اصلاحاتی هستمانی شیعه و اشکالی داره ایره بیخان واقعا اگر حقیقت بود شیعه شو، اگر حقیقت نبود شیعه نشو. چند مدت بعد وقتی که ما کچ ملاو شدم دیدم که او شیعه شده بود. پرسان که شیعه شده گفت آن، لیکن نه از خاطر کتاب می پیر هدایت پاگیا، از خاطر مسئله غزه که است ما شیعه شدم. گفت چطور؟ و به خاطر از اینکه غزه را که یک سنی کنتری هست، یک سنی افرادهایش سنی هست، از اهل سنت هست، اینا کی کمک مونه درو؟ اینا را یمن کمک مونه که شیعه هست، اینا را حزب الله کمک مونه که شیعه هست، اینا را ایران کمک مونه که شیعه هست. یعنی او استراتژیک را که
ای ملکها و ای شیعیان اختیار کرده بود کلان سے کلانترین کتر سنی دمونی غزه منی فلسطین درو شیعه شده رئیسته و دمونی دنیا درو که است روشناس شده رئیسته شما سوال آیا لچری الله یاری که است خوب است که توهین‌آمیز گبار پیش کنه که اونهایی که میخواه در منطقی انداز هم میخواه تحقیق کنه شیعه شونه وقتی که توهین میشه اونها در ضد مایه در تعصب مایه در خونجگیری مایه و مایه تحقیق را رایش بنمونه الله یاری و او رفته تحقیق نمونه سوای از این که مشکلات را ایجاد کنه اگر گوجای خودکش حمله شونه اگر گوجای برای شیعه ظلم شونه و در کابل اگر متوق منی در افغانستان اگر توق منی در بسیار جاها باقاعده بعد از او که حمله شده خودکش حمله شده از اونجی پامفلت چاپ شده که از خاطر الله یاری بوده از خاطر توهین های الله یاری بوده که مو دیست چون دزو نمیرسه مو اینی شیعه اینی ترسته و این اعتقادات داره که خلیفه اول از نار خلیفه دویم از نار خلیفه سوم از نار اینی بد گبام مو هم علی علیه السلام را خلیفه اول خیال منی خلیفه بلا فصل خیال منی لیکن گراوند را که توخ کنی و ایجنتی مغربی ممالک را که توخ کنی امریکا و MI6 و اسرائیل اگر توخ کنی ای تیم مو اعتقادات خورا حفظ کده عقاید خورا محفوظ اشته و برایش پابرجا بوده مو نمیخوایی که شیعه سنی تفرقش زیاد شونه اختلافات زیاد شونه شما چی خیال منین داعش را که هیلری کلینتون گفت که وقتی مجور کدی و از این اکستریمیست فکری وهابیت که مو استفاده کدی سوریه را خراب کدی مسلمان ها را بدنام کدی و در یورپ که مسلمان اسلام درو پیلاو شد مو از خاطر جور کدوی داعش مو در بسیار در اهداف از خود کست رسیدی همیتر القاعده همیتر طالبان همیتر از این فکرها را از یک لبه جور کو از یک طرف دیگه یاسر الحبیب انسان ها شیرازی گروپ را از این طرف الله یاری ولی انسان ها را در مختلف طریقه ها بعضی از ذاکرین را بین و وسط در خلاف مجتهدین در خلاف مرجعیت جور کو هم ما بین تشیع داخل شی که انتشار پیلاو کو و هم شیعه را که سنی جاغه بجاغه کنو تا مو در اهداف که برسی ما از بعد مسئله گریتر اسرائیل کی بیان کنم مسئله کتابی که انفره که اعترافات استور کی بیان کنم و امیتر او مسائل سیاسی جهان را مسئله فلسطین شد مسئله لبنان شد مسئله اوکراین و روسیه شد مسئله چین شد مسئله تایوان شد و مسئله ذخایر مثلا دنیا خصوصا در ایشیا ممالک معدنیات زیاد است در افغانستان در پاکستان تیل پترول بسیار یعنی تقریبا اگر زیاد مبالغه نشنه 60-70% در ایشیا است در اسلامی ممالک است خب اینها دبره هر کدامی از این کارها که اینها غارت کنه و در اهداف خو برسه باز درو میگم در اهداف شوم خو برسه اینها عزیزانی من برادرانی من برنامه ریزی مونه یعنی ما میگم دبره هر چیزی از مو اینها نظر داره برای هر چیزی از مو اینا یک برنامه داره که تا که مو مسلمان ها یا مخصوصا شیعان یا علی ابن ابی طالب علیه السلام دزو اهدافی که اهل بیت قربانی داد دزو ناکست نرسه دنیا را دزو نبره دبره دجال اینا که میخوان زمین سازی کنه اینا میخوای بری شیطان پرستی های خو که شیطان پرستی را رواج داده بری ازو میخوای که زمین سازی کنه این هر شما باید بفهمیم عزیزان من سرورانی عزیز جوان های عزیز در یک مناظره که ما بایم که زو مناظره کنم اصلا روز ما سیال خو نمیدانم که مناظره کنم چون که او یعنی کاری از او است که تخریب کاری از او است که تفرقه کاری از او است که ما بین مسلمان ها ما بین تشیع اختلاف ایجاد کنه باور کو وقتی که یک آدم باید مانند بزرگ مرجع عالی قدر بزرگ و جهان را آیت الله العظما سیستانی را توهین کنه دیگه علما را توهین کنه ما از کدازو چی بولم که است بشنو انسان که یک جایی مور مناظره مونه یک جایی که است مور گفتگو مونه که او قبول کنه ما مناظره ازیر بسیار زیاد که است گوش کردم کټه علما هم داس بس که لچری کده او ایران منده کدازی ما چی بگم یعنی کدازی واقعا ما که است چیکار کنم امی تیجانی در یک زمان در لبنان بود کدی ملازده وهابیت که است دیسکس مناظره کرد اونها یه مغالطه برای مغالطه آخری تیجانی بیخی بیزار شد بود و این بیا ما مباهله مونی یک دیگه لان منی هر کدام از ما که نابود شدی اون مو
مثلا باطل است بار کدام کی بردی بود حق است چرا چون که او دید که درو گبرش گوش نمونه هیچ گب گوش نمونه و لایری ما چندین بار دم کم زره کل بریش زور ماد یگو کس کی بریش ازو که زیاتر کم لچرماد اور چینل خو بان منم گبرو فلان چی عمری فلان از گبا چینل خو بان من आवाज زور بان من تلفن زور بان من و زباد گبایس خود که است یک طرفه میزنه لذا باید ما بفهمیم از من مقاصد شوم مغربی مملکت بفهمیم عمیقاً گهرایی مسائل ها باید بریم ده حقایق بریم برسیم تا شیطان ها را ما خبر شدیم که اهداف از چیه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.